درود بر شما. این مدار ایربگ خودرو HC کراس هست. همون یونیت ایربگ. یونیت یعنی واحد ایربگ. وقتی که خودرو تصادف میکنه یک حافظه در اینجاست. IC ایپیرام. خطایی تو این حافظه ثبت میشه که ما باید این خطا رو پاک کنیم. این کار رو به کمک پروگرامر انجام میدیم. این پروگرامر CH341 هست. این پروگرامر میتونه این حافظه و داده ها رو بخونه ولی نمیتونه خطا رو رفع کنه و دوباره آیسی رو پروگرام کنه یا برنامه ریزی کنه. ما باید پروگرامر TNM 5000 یا 7000 خودرویی داشته باشیم یا CJ100. پس اطلاعات رو میتونیم توسط پروگرامر به دست بیاریم ولی توسط این پروگرامر نمیتونیم دوباره اونو برنامه ریزیم. ما وقتی آیسی این حافظه رو خارج میکنیم اگر جهت اون از یادمون بره چجوری میتونیم دوباره اونو جایگذاری کنیم؟ باید این مدل سوکت رو داشته باشیم. یا پشت این پروگرامر جای آیسی قرار گرفته. ولی اگر چند بار لحیم کنیم امکان داره که دوباره خراب بشه. من از پشت این پروگرامر استفاده نمی کنم. PCBی هستن که برای همین کار طراحی شدن. به کمک این پین ها سوکت رو روی پروگرامر قرار میدیم. حالا زیر لوپ نگاهی به این سوکت ها بندازیم. این سوکت SOP 8 هستش. 150 میل. این آیسی حافظه هست. M95080. وقتی دو طرف سوکت رو فشار بدیم، پایه ها روی آیسی قرار می گیرند. آیسی رو باید قبل از جایگذاری تمیز کنیم تا این پایه ها سولفاته نشن. منظورم این پایه ها هستش. حالا جهت قرارگیری پایه آیسی کدوم طرفه؟ اینجا یک پخ وجود داره. این ور صافه. پس این پایه 1، این پایه 4، این پایه 5 و اینم پایه 8 هستش. حالا میخوایم آیسی رو روی بورد نصب کنیم. الان ما آیسی رو خارج کردیم. جهت قرارگیری آیسی رو نمیدونیم یا یادمون رفته. طبق دیتا شیت آیسی پایه 4 پایه VSS یا پایه منفی یا گراند هست. از این پایه یا اینجا یکی از اینا باید پایه گراند باشه. ما اول باید گراند رو پیدا کنیم بعد پایه VCC. ولی چون دستگاه خاموشه ما نمیتونیم پایه VCC رو پیدا کنیم. پس بهترین راه اینه که پایه گراند رو پیدا کنیم و بقیه پایه ها طبق اون پیدا بشه. مولتیمتر رو تست بوه. اینجا گراند هستش. خب من پراپ مولتیمتر رو اینجا میذارم. حالا دقت بفرمایید. پس این پایه گراند میشه. پس این پایه 4 باید باشه. طبق دیتا شیت این پایه رایت پروتکت باید باشه. پایه 1 هم میشه اینجا که هم پایه سلکت هستش. اگه پایه سلکت یا پایه 1 ولتاژ نداشته باشه این چیپ فعال میشه. پس شد پایه 1 2 3 4 این میشه 5 6 7 8. این پایه VCC که اگر دقت کنید از اینجا اومده خورده به پایه 3 که هم پایه رایت پروتکته. حالا پایه ها چی هست؟ پایه 1 پایه سلکت انتخابه. پایه 2 کیو یا آوتپوته. پایه 3 رایت پروتکته. پایه 4 VSS یا سورسه. پایه 5 دی یا اینپوته. همشون مربوط به دیتا میشن. پایه 6 کلاکه یا ساعت. پایه 7 هم هولده و پایه 8 VCC. ارتباط آیسی رو با دستگاه میشه با پایه هولد تعیین کرد. یعنی دیگه ربطی نداره که ما پایه سلکت رو فعال یا غیر فعال کنیم. پروتکل ارتباطی این آیسی هم SPI هستش. خب حالا چجوری آیسی رو جایگذاری؟ اول مکان جایگذاری آیسی رو از لحیم اضافه پاک میکنیم. بعد روغن فلکس یا روغن لحیم میزنیم. بعد کمی خمیر غل میزنیم. من از خمیر غل 138 درجه استفاده میکنم. زیاد خمیر غل نزنید. بعداً دوباره با حووی شارژ غل انجام میدید. آیسی رو در جهت درست قرار میدیم. پایه 1 سمت راست و پایین قرار میگیره. باید آیسی رو تنظیم کنیم. اول با حووی پایه ها رو لحیم میکنیم.
زیر لوب کار کمی سخت‌تر موقع فیلم برداری، چون فاصله بین میز و کار و چشمی لوب کمه. در حالت عادی خیلی راحت‌تر میشه این کاری کرد. بعد با تینر 20000 اون بخش رو تمیز میکنیم. در انتها تینرهای اضافه رو هم خشک میکنیم. کار تمومه. سعی میکنم در ویدیوهای بعدی آیسی های با پایه های بیشتر رو از برد خارج کنم و دوباره به طور دقیق جایگذاری کنم. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.